علی گونیش استاد رشته زبان انگلیسی در دانشگاه میدیپول طی اظهاراتی از تلاش کشورهای غربی برای ایجاد حکومت‌های استعماری جدید برای مقابله با مسلمانان خبر داد. وی در ادامه افزود: بر اساس مطالعاتی که بنده انجام دادم، بخشی از این طرح از طریق تألیف کتاب‌های مختلف، به خصوص کتاب‌های ادبی در حال انجام است. آنها از طریق این کتب سیاست‌ها و برنامه‌های خود را دنبال می‌کنند. او همچنین گفت همه کتب ادبی که در کشورهای غربی منتشر می‌شود، مسلمانان را خشن، خشونت‌گرا، وحشی و مخالف ارزش‌های جهانی نشان می‌دهد. سفیر فرانسه در افغانستان با تهدید به سقوط طالبان اظهار داشت باید برای افغانستان پس از طالبان آماده شد. دیوید مارتینون، سفیر فرانسه برای افغانستان، طی سخنرانی در نشست زنان و اقلیت‌های قومی در افغانستان در پاریس اظهار داشت: حاکمیت طالبان در افغانستان تنها برای مدتی ادامه خواهد داشت و شهروندان این کشور باید برای افغانستان بعد از طالبان آمادگی داشته باشند. وی افزود جامعه جهانی بر اساس چالش‌هایی که وجود دارد مانند گذشته به افغانستان بر نخواهد گشت، اما از برنامه‌های خوب در این کشور حمایت خواهد کرد. این دیپلمات فرانسوی ادامه داد طالبان یک گروه استعمارگرای قومی است که شیوه اعمال قدرت آنان افغانستان را به سمت جنگ‌های قومی گذشته سوق می‌دهد. فرستاده ویژه سازمان ملل در امور یمن گفت که آتش بس یمن به طور گسترده تاکنون برقرار و بسیاری از بندهای آن در حال اجراست. بنابر گزارش اسپوتنیک، هانس گراندبرگ افزود مهمترین نتایج آتش بس تقویت فرصت‌های ایجاد یک روند سیاسی فراگیر به منظور توقف کامل و پایدار درگیری است. گفتنی است در پی تداوم درگیری‌ها و با مداخله سازمان ملل از چندین ماه پیش آتش بس میان دو طرف برقرار است، اما بر اساس گزارش منابع مستقل طرف سعودی بارها این آتش بس را نقض و از اجرای بندهای مربوط به این توافق خودداری کرده است. گزارش‌ها حاکی از آن است که 4 مرزبان پاکستانی در نزدیکی مرزهای ایران در استان بلوچستان در جنوب غربی این کشور کشته شدند. شایان ذکر است ماه گذشته در یک حمله انتحاری در بلوچستان 9 افسر امنیتی پاکستان کشته و دست کم 13 نفر دیگر نیز زخمی شدند. اما در حمله روز گذشته هنوز هیچ گروهی مسئولیت این حمله را بر عهده نگرفته است. ارتش پاکستان میگوید تروریست هایی که از ایران فعالیت میکنند 4 تن از نیروهای گشت مرزی این کشور را در استان بلوچستان در جنوب غربی این کشور کشتند. در زلزله اخیر ترکیه که بسیاری از خانواده ها را داغدار کرد، نوزادی کوچک پس از آزمایش دی ان ای به آغوش مادر خود که گمان میرفت در زلزله کشته شده بود رسید. به گفته خدمات اجتماعی ترکیه این نوزاد سل 28 ساعت در زیر آوار قرار داشت و گمان می‌رفت مادر وی کشته شده باشد. شایان ذکر است پزشکانی که جان این نوزاد را نجات دادند او را دختر معمایی و معجزه نامیدند. یکی از نیروهای سابق نظامی در لاهور پاکستان در حمله افراد مسلح ناشناس به شهادت رسید. در ادامه قتل‌های هدفمند شیعیان در پاکستان، این بار یک پلیس شیعه به ضرب گلوله تروریست‌های مسلح موتورسوار به شهادت رسید. فرحت عباس، یک پلیس سابق پاکستان در شهر لاهور با شلیک گلوله افراد ناشناس در پارک ملت لاهور به شهادت رسید. پلیس میگوید که 2 موتور سوار در مجاورت پارک ملت لاهور به سمت پلیس تیراندازی کردند و متواری شدند. مقتول بیرون از خانه خود ایستاده بود. نیروهای پلیس با حضور در محل جسد فرهد عباس را به بیمارستان منتقل دادند.
شهباز شریف نخست وزیر پاکستان اظهار داشت برنامه‌های رسمی پاکستان برای ارائه آموزش به صورت آنلاین به دانش آموزان در سراسر کشور شاهد موفقیت‌های چشمگیری بوده است. گفتنیست شهباز شریف اوایل هفته گذشته ابتکاری را برای ارائه آموزش آنلاین به دانش آموزان پایه اول تا دوازدهم ارائه کرد که با موفقیت در سراسر کشور مواجه شد. در پایان لازم به ذکر است ایده آموزش از راه دور و آنلاین از زمان شیوع کرونا در کشور آغاز شد تا به دانش آموزان آموزش های آنلاین در این دوره داده شود. متخصص زنان و زایمان گفت کمبود ویتامین دی در بدن با بروز بیماری‌های دیابت، آلزایمر، اختلالات باروری، ام اس، پوکی استخوان و ضعف سیستم ایمنی ارتباط نزدیک و مستقیم دارد. عضو انجمن متخصص زنان ایرانی دکتر فرناز مشیری تصریح کرد وقتی قرص ویتامین دی با دوز 1000 واحد یا طبق تجویز پزشک هر شب به طور ثابت مصرف می شود، جلوی تأثیر بد هورمون پارتیروئید روی استخوان‌های بدن را می گیرد. وی در ادامه افزود، مصرف انواع داروی تقویتی، مکمل یا ویتامین ها مانند شمشیر دولبه است، ولی اگر درست و در جایگاه خود استفاده شود، اثرات سودمندی خواهد داشت. مصرف زیاد و یا کمبود آن در بدن آسیب‌های جبران ناپذیری مربوط به خود دارد. گفتنیست ویتامین دی باید به مقدار مناسب هر شب مصرف شود تا جلوی تأثیر سوء هورمون پاراتوئید بر روی استخوان‌ها گرفته شود.